با عرض سلام به شما بینندگان محترم، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. من همیشه در اول برنامه براتون این آرزو رو دارم و ممنونم که شما این همه برای من آرزوی سلامتی میکنید. واقعا کاری که زیاد نمیتونیم بکنیم برای هم دیگه، ولی یه دعای خوب و یه آرزوی سلامتی چیزیه که امیدوارم همیشه اینو با جون دل بپذیرید و ممنون بابت تمام محبت‌ها و نظرات خوبتون. ببخشید که بعضی وقتا سوالاتتون دیر میشه، نمیتونم جواب بدم و بنده سعی میکنم اکثر سوالا رو جواب بدم، ولی خب در یوتیوب، در اینستاگرام، فیسبوک، ایمیل خیلی ها میفرستن که یکم تأخیر میشه، ولی خوشبختانه تو این 7-8 سال تا حالا یک سوالی رو بی جواب نگذاشتم. ممنون بابت نظراتون راجع به برنامه پیش که رابطه با زانوی اکس فرم حرف زدیم یا والگوس. امروز در این برنامه در رابطه با واروس حرف میزنیم یا حالت او. در واقع این حالتیه که اینجوری پاها اینجوری میشن. اما اینو نشون بده لطفاً. در واقع پاها اینجوریه. آفرین. زانوها به بیرون میرن. این مدل پیش میاد. خب بازم همجوری که در برنامه هفته پیش اشاره کردم، اگه ندیدید میتونید مراجعه بکنید ببینید. این سیستم وقتی که زانو به این فرم در میاد، یعنی مشکل از اینجا شروع میشه که این قسمت باسن خیلی تایت شده، در واقع خیلی تنز و سفت و خوش شده، مایچ‌های اونجا کوتاه میشن و نهایتاً باعث میشه که زانو خودشو به طرف بیرون بکشه و همونجوری که اشاره کردم یا مسئله ژنتیکیه که 5% 10% مردم میتونن از این مشکل رنج ببرن به خاطر فرم استخون اسکلت بدنشون و مسائل دیگه که میتونه بیماری را پیش بیاره. البته بیماری که نمیشه اسم گذاشت روش، ولی نهایتاً به بیماری منجر میشه این مشکل. یکی تراما ورزش و فوتبال و بسکتبال و غیره هست که و یا آرتروز زانوی که باز برنامه پیشم اشاره کردم، وقتی که این دیسک یا غضروف ببخشید و یا این مینیسک زانو آسیب ببینه، نهایتاً اینجا ضعیف میشه. بسکی داره که همونجوری که هفته پیشم گفتم کدوم مینیسک آسیب ببینه زانو میتونه خودشو به داخل یا به بیرون بکشه، که در نهایت این وقتی که به بیرون میره در واقع این حالت به وجود میاد که این وقتی که صافه که به داخل میاد، این قسمت داخل این دفعه تحت فشاره. در واقع این قسمت داخل تحت فشار میشه و قسمت بیرونم کشیده میشه که این حالته و نهایتاً باعث مشکل پیدا کردن در راه رفتن میشه و دهها درد و ناراحتی دیگه. ولی همونجوری که در هفته پیش برای والگوس هم اشاره کردم، متاسفانه خیلی از مردم به اشتباه فکر میکنن که این پاشون صاف نیست. به همین خاطر بازم در این برنامه تاکید میکنم خودتون هیچ وقت سعی نکنید قضاوت بکنید و تشخیص بدیم برای بدن خودتون مگر اینکه متخصص باشین. و بهترین کار برای اینکه به این نتیجه برسین که پای یکی صاف هست یا نه، بایستی پیش همکاران فیزیوتراپیست و ارتوپد برید. ولی اگه احیانا دردی در این قسمت داخل زانوتون حس میکنید، منتها نه هر دردی، در خیلی از آسیب‌های دیگه هم میتونه درد داشته باشیم و احیانا حس میکنید که تو راه رفتن، ما یکم اینو نشون بده، راه برو، یکم راه برو. ببینید اگه احیانا تو راه رفتن و حتی با نگاه ساده هم اگه این حالت اورا داشته باشه متوجه میشین. ولی بازم هفته پیشم باز اشاره کردم این دو تا برنامه هم شبیه همن هم خیلی متضاد همن، چون یکی این طرف مشکل پیدا میکنه یکی این طرف و برعکسش در ران هم در هر کدام طرف مقابل مشکل ایجاد میکنه. به همون خاطر احتمال اینکه کنفیوز بشه آدم در گم بشه خیلی زیاده. به همون خاطر من این دوتا برنامه رو جدا کردم که احتمالاً این مشکل پیش نیاد. خب پس سعی نکنید خودتون قضاوت بکنید. در اکثر سوالاتی که برای بنده میفرستن واقعا فرم زانو هیچ مشکلی نداره
و همجوری که گفتم باز در خیلی از مواقع هم شاید یک چند درجه مشکل هم داشته باشیم، ولی اونقدر زیاد و حاد نیست که مشکل سختی رو برای شما با وجود میاره. به همون خاطر با یه سری تکنیک‌های ساده شما میتونید اینو به خوبی مدیریت بکنید. خب دیگه من چون در برنامه پیش راجع به آناتومی و مسائل بایومکانیک و خط شاغول‌های بدن در این مورد زیاد صحبت کردم، امروز اینا رو خلاصه تر کردم. این دو تا برنامه رو هم پشت سر هم ساختم که حتما مفید واقع بشه و میریم سراغ مسائلی که اینو چجوری خودتون فرض برای میگیریم که این مشکل دارین، چجوری بتونین خودتون در خونه اینو مدیریت بکنید. خب برای اینکه اینو بتونیم در خونه خودمون مدیریت بکنیم و فرض بر این بذاریم که این مشکل شاغول بودن پا را دارید، یه سری تمرین‌ها و نکاتی رو براتون نشون میدم که بتونید در منزل خودتون مدیریت بکنید. اولیش خب این دفعه دیگه قسمت داخل پا چون حالت کمپرس پیدا میکنه، اینجا رو یکم فریکشن انجام میدین. خیلی راحت میتونه پا در این حالت باشه یا در این حالت. اینم اشاره بکنم که یه سری تستایی هست که همکاران انجام میدن، علاوه بر این که با چشم و با وسایل دیگه اینو چیز میکنیم. رو شانس و حدس و گمان نمیشه بگیم که این زانو صاف هست یا نه، باید خوب معاینه بشه. بعد برای واروس یا حالت او که این حالته، این قسمت این لیگامنت اینجا میدیال لیگامنت، کلاترال میدیال لیگامنت، اینو خوب ریلیز میکنید یا اینجوری کم کم میاین. بعد یه مدل دیگه هست که فریکشن اینجوری انجام میدین که خیلی مفیده. و همینجوری که گفتم این دفعه در این قسمت چون زانو اینجوری میره، این داخل پا شل میشه و قسمت باسن تایت میشه. به همون خاطر یه تکنیک هایی رو بایستی انجام بدین که بتونید اینا رو مدیریت بکنید. و برای باسن میتونید از یک فوم رول استفاده بکنید که برای باسن گلوتس ما اوکی. خب برای برای باسن ریلیز کردن میتونید از این مدل از یک فوم رول چیزی استفاده بکنید. slowly please slowly. اینو 5 دقیقه که اینجوری بکنید تمام اون تنشن باسن شما میاد بیرون. و از بغلم نشون بده. آفرین. یکم بالاتر more no come that way yes here. که قشنگ تمام اون قسمت اینجای اتچمنت های باسن رو ریلیز میکنید که در عکس هم داریم میبینید که مایچه باسن میاد به اینجاها اتچ میشه. خب اینا رو 5 دقیقه میکنید و بقیه کار برمیگرده به یک سری تمرین های خیلی خوبی که میتونه مؤثر باشه برای شما. خب بیا اینجا واسه ما. اول از هر چیزی بدنتون رو یکم گرم میکنید که برای اونم دستا رو میذارید روی زانو، میچرخونید خیلی راحت. این تمرین ها بدون فشار و بدون هیچ مشکلی در هر شرایطی هم برای والگوس هم برای واروس میتونید انجام بدید. و 30 دفعه از حالا برعکس راست به چپ و 30 دفعه از چپ به راست میچرخونید که باعث نرم کردن زانوتون میشه. بعد در همین حالت خیلی یواش میبرین جلو و عقب که اینا رو هر کدوم 30 دفعه میتونه انجام بدین. این برای مچ پاتون هم خوبه. همونجوری که در برنامه پیش گفتم، این وقتی که به زانو میره ببینید پاها سریع عوض میشه. این که میره به این ور پا هم از اونجا مشکل پیدا میکنه. به همون خاطر ما باید رانم که از این ور فشار میاره بهش. در واقع وقتی که این فرم واروس تو زانو داریم، تو ران والگوس به وجود میاد. این خیلی میگم برنامه پیشم گفتم دوستان این مسئله پیچیده‌ایه و اگه شما مشکلتون حاده حتما باید زیر نظر کمکار فیزیوتراپیست اینا رو انجام بدیم. خب و کمر رو خیلی راحت همیشه چون تایتنس باسن هم به کمر وصله و برعکس همیشه بایستی کمرم در تمام آسیب‌های پاها شما مدیریت بکنید. اگه تنز خشک با یه سری تمرین‌ها نرمش کنید. حالا بغل برو. اگه شل استابیلیتی و ثبات نداره، تمرین‌های ثبات و مقاومت رو انجام بدیم. و چپ و راست
خیلی عالی. و جلو عقب هر کدوم از اینا 20 دفعه 30 دفعه انجام بدین. حتی افراد سالم هم باید اینا رو انجام بدن که تأثیرات خیلی خوبی داره. خیلی خوب. و برای مچ پا هم که این مدلی همتون اینا رو بارها نشون دادم، ولی بازم نشون میدم چون خیلی مهم هستن. خب برای اینکه ما بتونیم اینو مدیریت بکنیم، پس با تمرینای گرم کننده نرمشی در واقع شروع میکنیم، اینا رو انجام میدیم. بعد 5 دقیقه 10 دقیقه برفرض میتونید پیاده روی بکنید، یا 2 خیلی آروم، یا دوچرخه بزنید برفرض 5 دقیقه، یا اگه جیم میرین کراس ترینر بزنید که بدنتون علاوه بر این نرمشی ها هارت ریت و بلاد پرشر و اکسیژن اینتیک، در واقع مقدار اکسیژنی که جذب بدن میشه و اینا همه تنظیم بشه، آماده بشه برای تمرین‌های بعدی. هرچند 4 تا تمرین درمانی هم که انجام میدین، باز مهمه که این مراحل رو طی بکنید که اثراتش خیلی بیشتره. خب برای این کار ما شروع میکنیم پس به تقویت بافت‌های داخل زانو، در واقع به این مایچه‌های آداکتور، و ریلیز کردن و کشش مایچه‌های باسن. خب بهترین تمرینی که برای شروع میتونید استفاده بکنید باز همین بالانس بورده. این بالانس بورد دوستان برای تمام آسیب‌ها مفیده. در اولش دستتون رو بگیریم به دیوار، جایی که زیاد لق نخوره زانوتون. بعد که کم کم پیشرفت کردیم میتونید بزنید. تفاوتی که این بالانس بورد با تمرین‌های دیگه داره، بارها گفتم، اینه که نیرو از 4 طرف به زانو وارد میشه و الان تمام لیگامنت‌ها و بافت‌های دور زانو، همچنین مچ پا و حتی کمر کار میکنن. به همون خاطر بهترین توصیه‌ای که میتونم بکنم، شما در خونه یکی از این بالانس بوردها و یکی از این جیم بالا تو پای ورزشی داشته باشین که خیلی عالیه. خب یکی بعدی باز لانجز و هاف لانجز در واقع نشون میدیم. منتها این دفعه ویت ما پلیز، منتها چون زانو این دفعه به بیرون رفته، ما زانو رو یکم به داخل میدیم و مطمئن میشیم که روی شاغول پا باشه، نره به داخل به هیچ وجه یا به بیرون زیاد نره. چون زانوی او به این فرمه واروس، شما 1-2 درجه پاتون رو به داخل هم بگیرین چه بهتر. عالی. اینم باز 2 تا 10 تا 2 تا 15 تا تمرین میکنید. عالی. خیلی خوب. بعد تمرین بعدی با یک وزنه خیلی ساده کیتل میتونید بزنید که اینو با 2 دست میگیرید و زانوتون رو یک صاف که نه، این دفعه close the feet slightly، چون اگه پا باز باشه زانو به بیرون میشه. اینو برای تمرین قبلی انجام دادیم، برای برنامه قبلی، ولی اینو یک کم سعی میکنید که پاتون کم باز باشه که زانو به بیرون زیاد کشیده نشه. پس close the feet slightly. آفرین. خب این اندازه برای واروس یا حالت او اگه دارید انجام بدین. حالا برو بالا و پایین. ببینید زانو سریع، اما wait please don't let your knee go out. زانو خیلی سریع انجام بده. ببینید باید در واقع زانوتون این حالت نگه دارید. حالا برو کریان. آفرین. ببینید زانو بایستی نره بیرون. خیلی عالی. خب ببینید بازم هنوزم زانو still is going out. اما don't let's do pull in the front. No, this one. Deadlift. ببینید don't let your knee go outward. پس بایستی پا کم باز باشه و زانو یک کم به طرف داخل متمایل بشه. خب اینو حالا ول کن. اسکوات معمولی نشون میده. اسکوات. اوکی. نه start with the glutes. آفرین. ببینید اینجا زانو کمتر میره. خیلی مهمه، مخصوصا برای عزیزانی که میرن باشگاه و تمرین میکنن. بایستی حواستون باشه که اگه وزن سنگین بزنید یا پا خسته باشه، اون تعادلشو نداره و میتونه بره بیرون یا میتونه بره داخل موقع چنباته زدن. به همین خاطر بایستی تو این آسیب
رو افیشینسی، در واقع رو کارایی بودن تمرینا حواستون باشه کار بکنید. خیلی خب، اونم کافیه. و میتونید با وزنه، دوباره وزنه سنگین نزنید. 10 کیلو این الان هستش، خیلی عالیه برای همچین مشکلی. اول بدون وزنه و حالا میری پایین. آفرین. start with the glutes. yes. و توجهتون این باشه که زانوها به بیرون نرن. به همون خاطر close the feet slightly. آفرین. و تو چنباته زدنم حرکت رو از دامنه باسن شروع میکنید. در واقع باسن میره پایین به جای اینکه زانوها رو به جلو خم بکنید. خیلی عالی. همینجوری که گفتم این مایچه های داخل ران ضعیف میشن. به همون خاطر یک بالش یا یک همچی توپی بین پاتون میذارید و همزمان میاریم بالا و میبریم پایین که تمام مدت الان این باعث با پاش فشار بده. این مایچه ها کار میکنن که این توپو اینجا نگه داره. و از یک طرف هم این تمرین خیلی خوبیه چون روی ثبات کمر تأثیر میذاره که هماهنگی و کوردینیشن بین بافتا را بالا میبره. پس اینو تمرین سنگینیه. اگه نمیتونید در اولش انجام ندین 2 تا 5 تا انجام بدین، ولی همیشه سعی کنید 2 تا 3 تا انجام بدین با یک استراحت نیم دقیقه‌ای بینشون. خب اینم انجام میدادین. دوباره هولد بال یکم پایین‌تر. آفرین. حالا بیار بالا و slightly left and right. یک کم در همین حد میبرید که یک ایمپالس بدیم به باسن و از یک طرف هم برای کور خوبه و همچنان مایچه های داخل ران کار میکنن. خیلی خب، حالا بیا بالا ما. حالا اگه تونستین یا همراهی داشتین یا یک بالش برفرض لای فشار بده ما پوش میذارین بین پاهاتون و فشار میدید. در این حالت یه 20 ثانیه 30 ثانیه نگه میدارید و ریلکس میکنید. یا اگه کسی بچه فامیلی کسی بود اینا پوش این مقاومت میدیم بهش در صورتی که اون هول میده به طرف داخل. خیلی تمرین خوبیه برای قوی کردن این. گفتم سری پیشم مایچه وقتی قوی بشه این داخل رو که قوی بکنیم میکشه به اون طرف تصحیح میکنه. اینم اشاره بکنم که این آسیب دوستان با 1-2 هفته خوب نمیشه. شما 4-5 ماه تقریبا باید این تمرین ها رو بکنید و هنوزم به طور 100% شما شاید نتونید اینو خوب بکنید. یه مشکل خیلی میگم خاصیه. به همین خاطر توصیه میکنم حتما پیش همکاران فیزیوتراپیست برید که بهترین مدیریت داشته باشین. یکی بعدی در همین حالت نه حالا پوش مور در این حالت انجام میدین و یکی بعدی را باز پوشین. در این حالت یکی مقاومت میده و شما یکم نگه میدارین 30 ثانیه و 3 دفعه تکرار میکنید. خیلی خوب. این از قسمت قوی کننده ها بود که اینا را میتونید روز در میان انجام بدین. هر روز احتیاج نیست انجام بدین. اون فریکشن ها را انجام میدین و حالا میرسیم یک سری تمرین های کششی. گفتیم که چون این میره بیرون، زانو میره بیرون، فشار اصلی روی باسن میفته. یکی از مشکلات اساسی این باسنه که کوتاه میشه و تایت میشه و به همین خاطر باعث اونو کش بیاریم. این دست پشت مچ پا میذاریم، اینم پشت زانو و با این پا هم هول میدید. اینو میاریم به طرف سینه و شکم و 20 ثانیه نگه میدارید. 3 دفعه 4 دفعه تکرار میکنیم. اینم یادتون باشه که دوستان درسته اون مایچه تایت شده و خوش شده سفت شده باید ریلکسش بکنیم، ولی فقط کششی انجام نمیدیم. اون 4 تا هاف لانج و اسکوات اینا هم که نشون دادیم اون هم یک کم تقویت خیلی کمتر میکنه. به همین خاطر مهمه که چقدر تقویت بکنیم. یک جا را بیشتر تقویت میکنیم، یک جا را کمتر که قشنگ بیشتر تا آخر ببر هول بده و 30 ثانیه نگه میدارین. 3 دفعه تکرار میکنید. خیلی عالی. یک داستانی پروسه‌ای تو بدن داریم به اسم
ماسل مموری. شما وقتی تمرین انجام میدین این ماسل مموری تقویت میشه و چون زمان بچگی برفرض یه بچه 1000 دفعه پا میشه سرش میاره بالا تا مایچه شکم قوی میشن تا بتونه بشینه، یا پاشو میاره بالا مایچه پا قوی میشن. این موقع اینا در سلول مایچه ضبط میشن و اون به اسم ماسل مموری هست که با تمرین میتونیم اونو ریست بکنیم، اونو دوباره بازآموزی بکنیم بهش. خیلی خب اما حالا بیا بشین روی تخت اینو انجام بده. در این حالت این برای افراد مسن مناسب نیست. یکم بذار جلوتر. آفرین. و میرید به جلو خم میشید که اینجا این مایچه باسن دوباره کش میاره. خیلی عالی. و اینم 2-3 دفعه تکرار میکنید و تمرین بعدی که برای اون مایچه انجام میدید در این حالت نشسته نشون بده. این پا رو میذارین جلو اینجوری، بعد پای دیگه رو صاف میکنید و حالا یکم به جلو خم میشید. برو جلو برو جلو که این کشش خیلی خوبیه و زانوتون هم نذارید زیاد خم بشه که مشکلی ایجاد نکنه. خیلی عالی. 3 دفعه اینم تکرار میکنید. پس ببینید در 3-4 دفعه حالت مختلف نشون دادیم. کاماب تنکی ما. و از یک طرف دیگه باز مایچه کافو کش میارین که نشون دادیم بارها، یا رو بغل پله و یا به جای تکیه میدادین. در برنامه پیشم نشون دادیم. اما 1 دقیقه نشون بده سریع. در حالت قدم وای میستین، چون این مایچه کاف هم که هر جا تنگ باشه تنز باشه مشکلاتی برای زانو به وجود میاره. و یک تمرین دیگه هم که من بگم اما برای حس عمقی این 2 تا بیماری خیلی خوبه. یکی در حالت یک پا وای میستی، حالا close your eyes و چشماتون رو میبندین. این خیلی تمرین خوبیه. برای افراد مسن توصیه نمی کنم این کارو بکنن. ببینید چقدر سخته. وقتی که چشما رو میبندین این پروپریوسپتیو رسپتورهایی که تو پا هستن خیلی کار میکنن و برای ثبات و استقامت بدن خیلی خوبه برای پاها. یکی بعدی هم در این حالت وای میسین و اینو میچرخونید و هی یه پاتون رو میذارید زمین. اینو وزنی میگیرید دستتون. هر دفعه که پشت کمرتون میچرخونید پاتون یک بار میذارید زمین. اینا برای این 2 تا تمرین برای حس عمقی خیلی خوبن که در تمام آسیب‌های زانو بهتره انجام بدید. خب پس همینجوری که گفتم برای این بیماری و یا فرم اشتباه زانو اولا خودتون تشخیص ندین مگر اینکه خیلی واضح باشه برای بچه‌هاتون خودتون. دوما حتما پیش متخصص برید و وقتی تشخیص داده شد که والگوس دارید حالت اکس یا ناکنی یا واروس دارید حالت او، 2 تا چیز کاملا مختلفن. سیستمی که مشکلی که به وجود میارن کاملا مختلفه. پس 2 تا برنامه رو براتون ارائه دادم. امیدوارم که بتونه کمکی بهتون کرده باشه. خب در اینجا به پایان برنامه میرسیم. به اتفاق اما و همکاران عزیزی که در ضبط و ادیت و اینا شرکت دارن و مخصوصا همکارانی که در تلویزیون این برنامه را کمک میکنن مدیریت میکنن، تشکر میکنم از همه شما عزیزان. تا برنامه بعد و هفته بعد شما را به خدا میسپارم. روز و شب خوش. خدا نگهدار.